درود بر شما. 11 بهمن ماه 1398 خورشیدی و 31 ژانویه 2020 میلادی. امشب صفحه آخر اختصاص دارد به طب اسلامی و کتاب سوزی یک آیت الله در ایران. پرده آخر آخر برنامه. یکی از چهره های اصلی پرده آخر ما کتاب سوزی را انداخته، اونم یک کتاب مرجع پزشکی رو. ماجرای مهمی است این، هرچند که رسانه ها کم بهش پرداختن. ماجرای مهمی است، نه فقط به دلیل آتش زدن کتاب جلو دوربین و پخش فیلم این کتاب سوزی در شبکه‌های اجتماعی که احتمالاً دیدین، به این دلیل که به این دلیل ماجرای مهمی است که به کل ایدئولوژی و سیاست جمهوری اسلامی مربوطه. این شخص عباس تبریزیان نیست که یک کتاب مرجع پزشکی رو آتیش زده و تبلیغات کتاب سوزان راه انداخته. این نظام مقدس جمهوری اسلامی است. تبریزیان وسیله است. خودش توضیح میده، همین هست آیت الله تبریزیان در مراسم کتاب سوزان، توضیحی که میده درست همون توضیحی است که رهبر این نظام درباره علوم انسانی بارها تکرار کرده که از واردات غرب است برای سلطه بر اسلام عزیز و لطمه به بشریت و ایرانی ها و از این حرف. مراسم اول من که الان خواهیم شروع کنیم، این مراسمی است که در رابطه با اعلان دو تمام شدن دوره طب شیمیایی است. طب شیمیایی الان 300 شاید 400 سال حکومت دارد، سلطه دارد و به بشریت آسیب جدی زده است. این آقا که مشهور است به پدر طب اسلامی، در ادامه همین توضیح همین مراسم، ادامه همین ویدیویی که میبینی، یه سری دروغ به هم میبافه تا بگه ایران اسلامی رو با طب شیمیایی، یعنی با علم روز پزشکی، دارن نابود میکنن غربیا. خود اروپاییان و خود کشورهای اروپایی طب شیمیایی را کنار گذاشتن و طب گیاهی را از نو شروع کردن. 80% مردم آلمان خود را با طب گیاهی درمان می کنند و 77% و 74.5% بقیه کشورهای اروپایی خود را با گیاه درمان می کنند. عملا طب شیمیایی بالا ایران شد، فرو ریخت و از بین رفت در مهد خودش و در مرکز خودش. به همین جهت ما امروز یه مراسم نمادین داریم که عمدترین کتاب طب شیمیایی معروف است و مشهور است به اسم کتاب هاریسون. ما امروز در یک مراسم نمادین این کتاب هاریسون، کتاب طب شیمیایی را آتش بزنیم. برای پایان رسیدن داروهای شیمیایی اجمعاً صلوات بفرستید. انشاءالله شاهد حضور حضرت مهدی علیه السلام باشیم. اجمعاً صلوات. من اول این کتاب هاریسون رو معرفی کنم کوتاه، بعد میریم سراغ جزئیات موضوع. کتاب اصول طب داخلی هاریسون، دقیقا با همین نام، که 20مین جلدش 2 سال پیش در آمریکا منتشر شد، کتاب مرجعی است برای پزشکان. تو همه مطبایی که تو آمریکا آدم میره کتاب هاریسون رو میبینه که به عنوان مرجع ازش استفاده میشه. 5 جلد اول این کتابو که سال 1950 انتشارش شروع شد، یعنی 70 سال پیش، یک پزشک آمریکایی نوشت به اسم تینسلی رندولف هاریسون. 5 جلد اول تا زنده بود. هرچی دانش پزشکی بعد از او پیشرفت کرد، جلدهای بعدی هم نوشته شد، به این کتاب اضافه شد، منتشر شد.
همشون منتها همین اسم اصلی رو، اسم پنجلد اول و اسم اصول طب داخلی هریسون رو حفظ کردن و همین اسم رو کتاب دارن و همچنان که گفتم تا حالا جلد 20 کتاب هریسون منتشر شده. البته بعد از هریسون بدیهی است که پزشکان و اساتید دیگری جلدهای بعدی رو نوشتن. دکتر هریسون متولد آلاباما آمریکا بود، سال 1900 متولد شد، 78 سال عمر کرد و کتاب مرجعش الان یکی از 3 کتاب مرجع طب داخلی است. من نمیدونم آیا همه 20 جلد کتاب اصول طب داخلی هریسون به فارسی ترجمه شده و در ایران منتشر شده یا نه، ولی همینطور که دارین میبینین جلدهای زیادی از این مجموعه به فارسی ترجمه شده و به عنوان کتاب مرجع پزشکی در ایران هم استفاده میشه، در کتاب فروشی هم هست و آنلاین هم میشه خریدش. به هر حال به درد پزشکا میخوره، نه به درد بنده و بقیه آدم های غیر پزشک. انصافا نمیدونم که این آخونده که کتاب اصول طب هریسون آتیش میزنه چیشو خونده، به چه زبونی خونده، انگلیسی خونده یا فارسی خونده، چقدرشو فهمیده یا به عربی خونده، من چه میدونم. ببینین یاد رمان آیه های شیطانی سلمان رشدی میفتم که خمینی نخونده فتوای قتل نویسندهشو داد، فارغ از اینکه میدانیم هژمونی طلبی خمینی در اون موقع که میخواست فالانجای اسلامی پاکستان و هند و بنگلادش و خلاصه کشورهایی که در مجموع زادگاه سلمان رشدی نویسنده اون کتاب به حساب میان، اونا رو به حمایت از خودش تهییج کنه، یه نکته اساسی داشت. اینکه مهم نیست کسایی از این کتاب بهره ببرن و اصلا وقتی من آیت الله و فقیه به هر دلیل باش مخالفم، همه باش باید مخالف باشن، هیچ کس نباید از اون کتاب احیانا بهره ای ببره. حالا میخواد حاصل یک عمر گروهی از استادای دانشگاه و دانشمندان علم پزشکی باشه، میخواد حاصل عمر یک رمان نویس جهانی. من نخونده میگم بسوزونیدش، نویسندش هم بکشین، چون من میگم ایمان یعنی همین. جمعیت بزرگی هم نخونده میرن علیه اون نویسنده تظاهرات میکنن، دیدین دیگه بخشی از عکساشو تو شبکه‌های اجتماعی طرفدارای طب اسلامی رو دنبال کنین ببینین چقدرن. همین حضرت آیت الله تبریزیان نزدیک 100,000 تا فالوور داره. این مملکت وقتی پیشوا به طور کلی با غرب و با دانشگاه‌های غرب به طور اخص سر جنگ داره، میگه علوم انسانی رو علوم اسلامی کنین، میگه به جای زبان انگلیسی زبان عربی تدریس کنین، میگه دغدغه من احیاء طب اسلامی است، خب حرف رهبر حجت. زود دستگاه تبلیغاتی نظام میرن رو برنامه سازی فرهنگی به اصطلاح. نتیجه چی میشه؟ اینکه هیئت‌های عزاداری و پلوخوری پر میشه از جوونا و نوجوونا که بهترین تفریحشون همین حس کردن و پلو قیمه خوردن با رفیقاشونه در بهترین دوره زندگیشون، که برن تحقیق کنن، برن دانش بیاموزن، برن دانشگاه، برن با حالا وارد مقولات و معقولات دیگه نمیخوام بشم، ماجرای تحصیل و این چیزا رو، ولی به هر حال در بهترین شرایط زندگیشون بهترین تفریحشون میشه همین هیئت‌های سینه زنینه. میدونین دیگه اینا رو هممون میدونیم. زمان برای وقت اضافه در ایران نیست، تفریح نیست، مستقل از ایدئولوژی از بالا هیچی نیست، هممون میدونیم اینا رو. یا زندگی زیر زمینی های بچه پول داره باشن، یا اینکه اگر اکثریت جامعه باشن تفریحشون میشه همین چیزی که گفتم. اون وقت تعجب میکنیم وقتی کانال تلگرامی تبریزیان 100,000 دنبال کننده داره، فالوور داره. پیشگویی و دعا نویسی و جادو جنبل بیشترین مشتری رو حتی بالا شهر تهران داره، میدونین دیگه. فالگیری رایج‌تر از هر زمانی در ایران مشتری داره. مسابقات فوتبال لیگ برتر با جادو جنبل مربی‌ها و سرمربی‌هاشون پیش میره که همه‌شون از سپاهی‌های بازنشستن. چند سال پیش خیلی این قضیه گور گرفته بود، یه خورده ساکتش کردن، دوباره داره بر میگرده این ماجرا. اینا همه هست. با این وجود جامعه ای که به هر حال متعلق به امروزه، این جامعه مقاومت میکنه و پخش فیلم آتیش زدن کتاب علمی هریسون صدای در و در میاره، از
معاونت وزارت بهداشت گرفته تا حتی مدیریت حوزه های علمیه که گفتن این کار نادرست است و نادرست است و به صلاح نیست و یکی هم اومده بود گفته بود که اصلا تبریزیان آیت الله نیست و از این حرفا. حالا چرا همین عده اندک هم در این نظام مقدس و در نهاد روحانیت به ویژه با کتاب سوزان حضرت آیت الله تبریزیان مخالفت کردن من نمیدونم. این آدم سالها تو همین قوم به طلبه ها درس داده، طلبه تربیت کرده، آخون تربیت کرده. به هر حال تبریزیان میاد دفاع میکنه بعد از این مخالفت ها و دفاعش تکلیف همش رو روشن میکنه. این مسئله آتش زدن کتاب هاریسون نباید اینقدر مشکل داشته باشه، زیرا آتش زدن کار بدی نیست، به دلیل اینکه حضرت آقا فرمودند که اگر اونها برجام را پاره کنند ما برجام را آتش میزنیم. پس آتش زدن کار خوبی است، کار بدی نیست و نمیتونه باشه. خیلی خوبه این آدم، جهانبینی رهبرش رو ببینید چقدر خوب و مختصر توضیح میده. و این تازه یکی از مستنداتشه. به شهادت رساندن سردار عزیز، سردار سلیمانی و حرکت های اخیری که انجام دادن، اینها نیاز به یک جواب دندان شکن دارن. حالا سپاه بزرگ و مقتدر ما الحمدلله با موشک جواب دادند، ولی یه جواب نرم افزاری هم نیاز بود که این آتش زدن کتاب هاریسون جواب دندان شکن نفزر و نرم افزاری است. اون اگر سخت افزاری باشه این یکی نرم افزاری، و به اعتقاد ما اگر اشتباه نکنیم اثرش کمتر از اثر موشک نخواهد بود. اشتباه که نمی کنیم. این دومین استدلال در راستای منویات رهبر و حمایت از شهدای بزرگ اسلام. چند تا استدلال داره برای اینکه بگه چرا آتیش زدم کتابو. یکی دیگه از استدلالاش میگه من تعامل کردم با، ببینین آتیش زدن رو میگه تعامل کردن، میگه من تعامل کردم با دانش نوین پزشکی. البته ما این تعاملی که با طب مدرن و طب شیمیایی از کلام امام الهام گرفتیم، کلام حکیمانه‌ای بوده و فرموده که این طب استعماری است. البته قبل از اون از امام صادق که به تمام طب‌های جهان می‌فرماید نه ما قبول نداریم، از پیامبر که به بهترین طبیب زمان فرمود من طب شما نیاز ندارم. ما اینها را الهام گرفتیم و بر اساس اون عمل کردیم. ببینین مو به مو بر اساس به قول خودش سیره پیامبر اسلام، ائمه اطهار و در پیروی از آقا امام خامنه ایست. در حقیقت ما از این مسئله استفاده کردیم و اون مسئله آتش به اختیار رهبری که فرمودند، این مقابله با دشمن، با آمریکا، با صهیونیست به طور آتش به اختیار است. دهن همه هم آقا هم طرفداراشون میبنده. آدم باهوشه. مثلا به جامعه پزشکی کشورم توصیه میکنه که بیاید راه منو برید، این به نفع جیبتونه. زیرا
پزشکان هم مراجعه کننده بیشتری خواهند داشت و هم میتونند خودشون دارو تهیه کنند و عرضه کنند و منافع دارو تو جیب صهیونیست و تو جیب غربی ها نره، تو جیب پزشکای خودمون. ما خیلی حریص هستیم که پزشکان این فن را یاد بگیرن و بی نیاز بشن، به خصوص در شرایط فعلی کشور. انشاءالله بتونن این طب که خیلی هم سخت نیست یاد بگیرند و هم باعث سلامتی مردم هم برای منافع خودشون، این منافع در جیب دیگران نرود و در جیب خودشون و زندگی خودشون روز به روز بهتر بشه. این خودت متوجه شدین دیگه، منظورش از حریص و اشتیاق داشتن بود و اینا. خاک بر سر من. این آدم همه حرف همینه، الان مالتی میلیاردره، این از کجا اومده؟ کیه؟ 57 سالشه، متولد نجفه، تو حوزه علمیه نجف آخوند شد سال 58، 1358، یه سال بعد از انقلاب 57 آمد ایران، 18 سالش بود، یعنی فارسی رو تازه از اون موقع شروع کرد حرف بزنه. در ابتدا مدت کوتاهی در قم ساکن شدند ایشان، سپس به دعوت عموهایشان که در مشهد مقدس ساکن بودند در سال 1359 به مشهد مقدس نقل مکان کردند و در آنجا به ادامه تحصیل پرداختند تا اینکه بعد به اصفهان منتقل شدم. 3-4 سالی اصفهان بودم، بعد هم به دستور خود حضرت آقا فرمودم برید قم، آمدم قم و منظری در اختیارمون گذاشتند و اونجا دیگه شروع کردم به درس دادن. هزاران شاگرد، خیلی شاید شلوغ‌ترین درس قم بوده این درس طب، هزاران شاگرد، حالا تا اینکه این دوره تمام شد. خامنه‌ای براش خونه میگیره در قم، همونطور که در تهران برای سعید طوسی خونه گرفته بود. اینا حواسش جمعه به اینا میرسه دیگه. به هر حال ادامه زندگی نامه ایشان در سن ایشان، یعنی آیت الله تبریزیان، در سن 40 سالگی تدریس درس خارج را شروع کردند و قبل از آن نیز به تدریس دروس حوزه در سطوح عالی مشغول بودند، از جمله وسائل، مکاسب و کفایه. حداقل بر اساس این تدریس ها، مخصوصا تدریس درس خارج، اینا کسی نمیتونه بگه این آیت الله نیست. کسی که حضرت آقا براش خونه بگیره در قم، دیگه نونش تو روغن، تبریزیان هم زبله، طب اسلامی رو علم میکنه تا به قول خودش یه نفعی تو جیبش بره. خرداد 94 اعلام شد دیدار اساتید حوزه علمیه فیضیه قم با حضرت آیت الله تبریزیان. از آیت الله تبریزیان درباره ضرورت احیای طب اسلامی در حوزه های علمی و دینی به ویژه حوزه های علمیه مطالبی ارزشمند بیان فرمودند که با پرسش و پاسخ اساتید همراه بود. در پایان این جلسه اساتید حوزه علمیه فیضیه قم، از جمله آقای انصاریان که عکسشون رو دیدین، با دعوت از آیت الله تبریزیان جهت تدریس سلسله جلسات طب اسلامی در فیضیه برای ایشان سلامتی طول عمر و توفیق روزافزون را از خداوند منان مسئلت داشتند. سال 95، سال بعدش اعلام شد مرکز طب اسلامی در دانشگاه امام حسین شیراز افتتاح می شود. اینا میوه چینی از شجره طیبه طب اسلامی است که تبریزیان و دو سه نفر دیگه از 10-12 سال قبلش دکونشون رو وا کرده بودن، البته تحت حمایت مستقیم رهبر نظام مقدس. یکی از دیدارهای طبیبان اسلامی، این لیدرهای طبیبان اسلامی با رهبر معظم در 23 خرداد 95. در ادامه روند مسائل طب اسلامی سنتی، استاد خیراندیش در هفته جاری با مقام معظم رهبری دیدار خصوصی داشتند.
در این شرفیابی طولانی که حدود 45 دقیقه بوده، مطالب مختلف مورد بحث قرار گرفته شد و آخر جلسه هم استاد خیراندیش ایشان را حجامت کردند. چی میدونه از علم پزشکی این آدمی که رفته آقا رو حجامت کرد و یکی دیگه از پدرهای طب اسلامی است؟ همین آدم چی میدونه؟ برای انفجار سرطان‌های گرم یه خمیر درست می‌کنید با آب تره و گشنیز، آرد بهش اضافه می‌کنید، مقداری خاک قند بهش اضافه می‌کنید، اینو روی اون تومور سرطانی قد می‌ذاری، این بعد 7 روز منفجرش می‌کنه. اینا مشاعرش رو موقعا تعطیله. من نمیدونم کیا میشینم پای صحبت این دیوونه ها. چجوری صدا و سیمای آقایون چپ و راست از اینا به اونان متخصص طب دعوت میکنه برنامه واسه شون میذاره؟ میگن مثلا پیامبر طبیب داشته، طبیب یهودی داشته، پیامبر هیچ طبیبی نداشته بلکه قبول داشت. یا طبیبی بهترین طبیب زمان نزد پیامبر آمد و عرض کرد که آیا شما به طب من نیاز دارید؟ پیامبر فرمود نه، این شمایی که به طب من نیاز دارید. ولی طبیب بود، دانش طب بود، تمام اطرافیان پیامبر طبیب بودند، به خاطر اینکه پیامبر از بس که به مردم نسخه می داد و درمان می کرد تمام اطرافیانش طبیب شدند. ببینین به یه همچین باوری تریبون صدا و سیمای ملی رو میدن، براش خونه میگیرن، کلاس های متعدد براش برگزار میکنن، تبلیغش رو میکنن، هزاران شاگرد آخوند داره که همه میلیاردر شدن از این حقه بازی. میدونین طبق آمار رسمی 15,000 آخوند این کارن؟ احمد کریمی متخصص طب سنتی ایرانی در گفتگو با جوان آنلاین میگوید در حال حاضر 15,000 روحانی از حوزه های علمیه بیرون آمدند و در قامت طبیب طب اسلامی مشغول طبابت هستند. بله، با تجربه ثابت شده طب شیمیایی هیچ ارزشی نداره. با تجربه ثابت شده کو میتونه سرطان درمان کنه؟ میتونه یه سرماخوردگی را درمان کنه؟ به من نشون بدید یه نفر با طب شیمیایی سرماخوردگیش درمان شده؟ با طب اسلامی چجوری درمان میشه انصافا؟ ما هزاران مدرک درمان شده داریم، انواع سرطان ها. ما امروز به کل دنیا اعلام کردیم که سرطان خون 1 هفته تضمینی درمان میشه، 1 هفته 10 روز، که هیچ درمانی تو دنیا نداره. ما اعلام کردیم، ما ایدز را به راحتی درمان میکنیم، ما اچ‌تی آلوار را به راحتی درمان میکنیم، ما اچ‌پی‌وی را به راحتی درمان میکنیم، ما تمام بیماری های سخت و لاعلاج را درمان میکنیم. همون ما تو دهن این دولت میزنیم، ما تو دهن طب شیمیایی میزنیم. همینجوری چجوری درمان میکنی؟ چجوری آقای تبریزی؟ حالا میرسیم به یه سری از دوا دارو درموناشون، ولی تبریزیان میگه خیلی هم تو خارجی ها سوکسه داره. بذارید من براتون یه تیکه بخونم بعد ادامه بدم. آیت الله تبریزیان پدر طب اسلامی در خصوص اهمیت دعا در بین غیر مسلمانان خاطر نشان کرد. خانمی که استاد دانشگاه لندن بود نزد من آمد و گفت قرص‌های شیمیایی من را داخل زباله‌دان انداخته ایم. گفتم طب گیاهی می‌خواهید؟ که پاسخ داد نه، به دنبال دعا آمدم، چرا که تجربه کردیم که مسلمانان با خواندن دعا شفا می‌یابند.
تبریزیان درباره اهمیت شفابخشی سوره حمد اظهار داشت: هر بیماری که سوره حمد او را شفا ندهد هیچ درمانی ندارد. سوره حمد درمان کل بیماری هاست. اگه سوره حمد نتونه درمان، بعدا میرسیم که دستور چیه، مثلا 30 بار سوره حمد در روز فلان، اگه خوب نشی هیچ نمیتونه تو رو خوب بکنه. اینه دیگه. این که گفتم به خارجه، میخوام خود اینا رو خوب بهتر بشناسین. اون صحبت که درباره هلند میکنه همین تبریزیان رو، اونو اگه تونستین بتونیم پیداش کنیم همین الان براتون پخش میکنیم. و این بخش مهمش میره سراغ این که من به این دلیل میگم این قسمت صحبتش درباره هلند رو، یعنی مثلا دانشگاهیان هلند مثلا پخش بکنیم، شاید بخشایش هم تو پرده آخر دیده باشین قبلا، برای اینکه بیشتر بهتر اینا رو بشناسیم که میرسیم آخر برنامه نچه خواهم گرفت حتما وقتی که تمام این دروغای اینا رو هی میشنویم الان، چه در مورد دنیاشون به اصطلاح، در مورد همین نمیدونم استقبال خارجی ها، دانشمندان خارجی، پزشکان خارجی از ما فلان، که خب میدونین دیگه همش چاقوی بیدست است. و بدبختی اینه که این هم خودش باورش میشه، هم کسی که میان گوش میدن به حرفش میشنن اینجوری چهار چشمی نگاش میکنن و گوشاشون باز گوش میدن، بعد نمیدونم این آدم گنده میشه، میگه مالتی میلیاردر میشه با همه این دروغای مسخره که میگه. حالا بشنوین یه تیکه شد و برگرد. فرسان اینها زیاده، از این داستان ها خیلی زیاده. خلاصت اونا قدر این مسائل رو میدونن. امیر رئیس بعد از اون مدت شاید یک ماه قبل رئیس آنکولوژی هلند آمد، یا خانومی آمد، از من دعوت کرد که برم اونجا. آنکولوژی یعنی سرطان، رئیس سرطان هلند از من دعوت کرد که برم هلند. گفت تمامی امکانات را در اختیارت میذاریم، اینجا خیلی به شما اهمیت نمیدن، ما تمامی امکانات را در اختیار شما میذاریم، بیا اونجا درس بده. آخر کارم گفت اتفاقا من هم شوهر ندارم. نه جد. اینان دیگه، آخونده دیگه، فکر میکنه مثلا این خیلی مهمه، بعد اگه اینو بگم، حالا دروغش کاری ندارم، فکر کنم خیلی مثلا رو منبر میشینم، یعنی جلوشون رو باز کردین بعد از 40 سال اینا با حکومت کردن بر منبر و بر اذهان 80 و چند میلیون جمعیت، الان دیگه این حرفا رو میان میزنن، صدا و سیما پخش میکنه منبرشون هست که کلی تربیت میکنه اینا. ببینین داشت درباره بذارین من سریع بگم، عصبانی میشم این حاشیه میرم. ببینین داشت درباره درمان بیماری میگفت و سوره حمد دیگه عرض کردم خدمتتون که میگه هر بیماری که سوره حمد او را شفا ندهد هیچ درمانی ندارد. سوره حمد درمان کل بیماری هاست، خب طبیعتا از جمله سرطان، چون داشت درباره سرطان صحبت میکرد و سرطان خون و اینها. و این تنها نابغه طب اسلامی نیست که اینو میگه، یکی دیگه از اساتید همین طب اسلامی به ویژه درباره سرطان توی یکی از برنامه‌هاش تو همین سیمای آقایون یه افسون بر درمان سرطان با سوره حمد، یه داروی مکملم معرفی میکنه. داروی عمومی بیش از 35 نوع سرطان 4 چیز: یکی آب خیار بوته‌ای، گلخونه‌ای، درختی، نه دوم آب کاسنی، سوم آب کاهو، چهارم آب کرفس. همه رو همجور خام آب بگیرن، به آب نیگیری تازه تازه بخورن. 6 صبح 12 ظهر، 6 بعد از ظهر 12 شب. آب خیار، آب کاسنی، آب کاهو، آب کرفس. این داری مخلوط هم میتونه بکنه؟ نه تک تک جلوی. آه این شیش ساعت شیش صبح همین یه استکان آب خیار. آه
بعد بیان آب کاسنی. آفر آب کاسنی دوازده ظهر. درسته. بعد شب دوازده ظهر آب کاهو، دوازده شب آب کرفس. یه استکان. یک بار تو 24 ساعت از هر کدوم. بقیه آب کاسنی اگر آب کاسنی نتونست، عرق کاسنی تو استفاده کنید. عرقیات همیشه 50% خواص اس داره. اگر اصلش باشه بهتره. بله. اندازه خاصی که نمی‌دست بیاره. بله. ولی 50% خواص داره. بجای استکان که یه بیمار مثلا عرق رو هست. خب باز باید ببینیم معده‌اش چجوره. بله، سازگاری داره یا نه. این مجری خفه کرد. با چه دقتی سوال می‌کرد. ببینیم به این دلیل اینو پخش کردیم مخصوصاً با این منظور هم که ببینین دیگه، ببینین این مجری تلویزیونی است که 80 میلیون نفر مثلا باید نگاه کنن. ها؟ با چه دقتی داره میگه حالا نشد یه لیوان نصف لیوان، اون یکی میگه نمیدونم یه استکان، اون یکی میگه نمیدونم عرق آب نشد عرق مثلا فلان. انگار اصلا نه قرن 21 نه اینجا ایرانه، نه اصلا پزشکی وجود داره، نه اصلا علم پزشکی وجود داره، نه دانشگاهی وجود داره. 35 سرطان اینجوری درمان میشه. این هم این مجری هست دیگه که دیدی نمونه لااقل لایه از جامعه ایران هستن دیگه. این همین مجریه. نه اینکه این هسته آیت الله زیایی مثلا پرت و پلا میفرماین نسبت به اون یکی پدر طب سنتی و اسلامی که رفته رهبر و حجامت کرده و نشسته یه ساعت از دستاوردهای این طب براش گفته 45 دقیقه. ببینید که خود همون شخصی که نزدیک به آقاست و 45 دقیقه در اتاق دربسته آقا رو حجامت کرده، ببینید درباره خمیر چی میگه. سرطان سینه، خمیر نیم نمک، نصف یه خمیر درست بکنی، نصف نمک نصف آرد میذاری رو سینه به قطر 1 سانتی متر، سینه بند میذاری روش 12 ساعت روز باز میکنی، 12 تا 21 بار تکرار میکنی، سونوگرافی میگیره، همطوری ذوب شده کوچک شده. خوراک 2 سین، خوراک عرق رازیانه، خوراک گرمی ها، یه ترکیبی هم داریم تو دفترمون، 42 تا گیاه ضد سرطان هست. اصل قضیه همینه، یه ترکیبی هم داریم تو دفترمون، بیم بخریم، آنلاین هم میتونیم بخریم. وقت میدونین اینا راستی معمولا پول نمیگیرن تو دفترشون، مثلا تو مطبشون اینا، و اینجوری هم جذب میکنن مردم ساده لوح بدبخت رو. میگن مجانی درمان میکنه، نسخه میده مجانی. بعد اون نسخه رو بری از عطاری که علم کردن همون نزدیکا معمولا هست بخری و قیمتش البته رو آنلاین وقتی که میرین شما میبینین قیمتش. حالا یک دو تا شاید فرصت داشته باشیم بگم، ولی پوله رو باید برین به اون عطاریه سر این آشغالی که گذاشتن به عنوان دارو و فلان اینا. چقدر مردم میرن سراغ اینا؟ مثلا مطبای اینا رو یه نگاهی بکنین. ببینین این فقط یکی از مطبهای آیت الله تبریزیانه. نمیدونم چند تا مطب داره این آدم تو تهران و مشهد و قوم و بسا نجف، من چه میدونم زادگاهش الانم اونجاست میگن. ولی با یه جستجوی ساده اگه بکنین در اینترنت میبینین که انبوهی وبسایت و فروشگاه آنلاین مواد طب اسلامیش به راهه. تو هر شهری هم یه عده کلاش مثل خودش به اسم شاگردان آیت الله تبریزیان دارن پول در میارن. برای مثال سایت خبرگزاری طب اسلامی یا زائده هاش تو شهرستان ها، این نمیدونم مال کجاست، مال تبریز، مال اصفهانه مثلا، مبارکه، اینا ببینید دیگه پیام هایی رو که مردم فرستادن. ببینید این حکومت ذهن مستعد خرافه و باورهای مردم رو به کجا میبره، برده در واقع. داروهای تابستانه و زمستانه میفروشن که یه وقت طرف بعد از تابستون مثلا نکنه دیگه، خرید نکنه و همونو بخواد ادامه بده، فصلی استفاده کنه، حتما بره فصل دیگه بخره بازم. یه نفر نوشته سلام، من برای مثال براتون میخونم. ببینین سلام،
داروی تابستانه رو تا کی میشه مصرف کرد؟ من یه بسته دارم تو مهر هم، تو ماه مهر هم میتونم بخورم، چون هنوز زمستانه نیوردین. جواب، جواب سایت: ما زمستانه هم میاریم. کانال مطالب ناب طبی استاد تبریزیان، پخش عمده و خورده محصولات طب اسلامی با تلفن پیامگیر فلان، شماره فلان و در اینستاگرام آدرس فلان. بعد چی هست این داروی تابستانه زمستانه؟ وبسایت مدرسه فقاهت در توضیح داروی جامع امام صادق که اینقدر بحثش میشه در به اصطلاح این بیان این طبیبان اسلامی که خیلی مهمه، چند تا داروی یکی جامع امام صادقه که تابستانه زمستانه است و هر دو از آب باران نرسیده به زمین استفاده میشود. نوشته پیامبر اسلام فرمود جبرئیل دوایی به من آموخت که با آن به داروی دیگری احتیاج ندارم. عرض شد آن دارو چیست؟ فرمود آب باران را قبل از این که به زمین برسد بگیرید، سپس در ظرف تمیز قرار داده و بر آن حمد 70 مرتبه و توحید و معوذتین 70 مرتبه خوانده شود و از آن یک لیوان در صبح و یک لیوان در شب بنوشید. قسم به کسی که مرا به حق مبعوث کرد، خداوند بیماری را به وسیله این دارو از بدن و استخوان‌ها و مغز و رگ‌ها خارج می‌کند. خصوصیت طب اسلامی این است که منشأ آن ائمه و پیامبر است، یعنی همه وحی است. این بیخردی مطلق در نگاه به علی خامنه‌ای خودش اینجوری نشون میده. دکتر علیرضا ابوالفضلی، دکتر علیرضا ابوالفضلی محقق و پژوهشگر طب اسلامی و مدیر مرکز علمی و فرهنگی دارالحکمه کانادا میگوید مقام معظم رهبری میفرمایند یکی از دغدغه‌های من احیای طب اسلامی در کشور است. این یعنی چه؟ ما بیشتر میفهمیم یا مقام معظم رهبری؟ اینه که گفتم از بالا تا پایین کور، چشم‌بسته، ایمان هر تاج میخواد باشه. حالا میرسیم. سوال از آقای دکتر ابوالفضلی، محقق و پژوهشگر طب اسلامی در کانادا و مدیر مرکز علمی و فرهنگی دارالحکمت. سوال: اگر روایات ائمه اطهار در باب طب را از طب سنتی امروز حذف کنیم، چون میگن یه طب سنتی داریم، طب اسلامی، طب سنتی به رسمیت شناخته میشود در ایران و در هر جای جهان، مثل طب گیاهی مثلا، این جزء طب سنتی دیگه، ولی تو ایران حالا سوال همینه: اگر روایات ائمه اطهار در باب طب را از طب سنتی امروز حذف کنیم، آیا طب سنتی از محتوا تهی نمی شود؟ جواب دکتر ابوالفضلی: دقیقاً، چرا که امام باقر علیه السلام فرمودند شرق و غرب علم را سیر کنید، هرگز علمی صحیح را نمی یابید مگر چیزی که از ما اهل بیت بیرون آمده باشد. برای مثال فردی خدمت امیرالمؤمنین میرسد و از دلدرد 5 ساله خود شکایت میکند حضرت علی به این فرد میفرماید به همسرت بگو مهرش را به تو ببخشد و با پول مهر همسرت عسل بخر، عسل را با آب باران مخلوط کن و بخور. این شخص این کار را انجام داد و خوب شد. ببینین اینا رو من نرفتم از نمیدونم کاغذ پاره های مثلا چه میدونم لا بلای هلیت المتقین و اینا در بیارم. اینا نشون دادین من زبانم قطع شد. این مرکز فلان اسلامی رو اینو میتونیم حالا نشون بدیم. میگم اینو درباره داروی محمد میگم، داشتم اینو میگفتم که اینا توی مثلا من این تیکه ای که براتون خوندم فکر میکنم توی خبرگزاری تسنیم منتشر شده بود، همین مصاحبه و این دعوت و خوش آمد از مصاحبه با دکتر ابوالفضلی، محقق و پژوهشگر طب اسلامی و مدیر مرکز علمی و فرهنگی فلان. اینایی که من همه رو خوندم درباره نوام آب باران و فلان و اینو بخور بعد خورد خوب شد و فلان، همه رو من از روی اون خوندم، من نرفتم واقعا خدمتتون عرض میکنم نوام برام از کتابایی که خب خیلی ها بهش اعتقاد ندارم میگن غلط بود فلان، از خبرگزاری های همین امروز این مملکت مقدس من نقل کردم خدمتتون. حالا اینم داروی
حضرت محمدی که دوای همه دردهاست، عین اینو نوشته. این مال خبرگزاری بود، خیلی خوب، ممنونم ازتون. اینم داروی حضرت محمدی که دوای همه دردهاست، کار برد. به اذن خداوند تبارک و تعالی درمان تمام بیماری ها، اهم از MS، سرطان، پارکینسون، جلوگیری از انتشار سرطان و غیره مفید است. دستور مصرف: هر روز صبح ناشتا نصف یک قوطی در دو روز مصرف می شود. اون عکس یک قوطی رو هم گذاشته توش، حالا بعدا می رسیم که توش چیه توی این قوطی ها. قیمت برای شما یک قوطی برای شما 120 هزار ریال ممکن است مجبور باشید هر روز بخورید. بخورید دیگه. اینه دیگه. خیلی از اذناب رهبر معظم سعی میکنن با چسبوندن طب سنتی به طب اسلامی، اشاره کردم این خیلی دعواست تو ایران سرش، تو محافل پزشکی اینا و مخصوصا طب سنتی، با چسبوندن طب سنتی به طب اسلامی سعی میکنن این دوروری های رهبر مثلا بازار داروهای سنتی و اسلامی رو تو دست خودشون بگیرن. بعد پدر طب اسلامی میاد سیمای آقایون خیال عمل راحت میکنه، میگه اصلا اینا هیچ ربطی به هم ندارن، طب سنتی و طب اسلامی. چرا؟ همونطور که طب بو علی سینا هیچ ربطی به اسلام نداشته. طب اسلامی با طب سنتی هیچ ارتباطی ندارد و تفاوت کلی با هم دارند. اگر طبیب مسلمان باشد این معناش این نیست که علمش و طبابتش هم اسلامیه. نه، مانند ابو علی مسلمان بود اما طبش یونانیست، حالا دیسپاریس و جالیناس و اسمایی که خودش در آخر کتاب برده است. البته حالا یونانیست و اینا رو کاری نداره، ولی این حرفش درسته، هرچند واضحه که خودش نمیفهمه چی داره میگه. درست علم که اسلامی و ایرانی و مسیحی و یونانی نداره، ربطی به جغرافیا و دین و مذهب نداره ها، ولی تعریف میکنه. پس طب اسلامی چیست؟ در مورد طب اسلامی چون منبعش و منشأش پیامبر و ائمه و علی القاعده هم منشأش وحی آسمانی است، باید بگیم این طب برترین طب موجود رو زمین است، چون منشأش وحی است، منشأش پیامبر است. کسی است که عوارض جانبی هر دارویی را چه در حال و در آینده را میداند. ببینین این له کردن کامل دانشگاه و دانش پزشکی، خب برای اهل دانشگاه و برای جامعه پزشکی قابل قبول نیست به هیچ وجه، و به محض اینکه یه بهانه‌ای دستشون میاد از اساتید طب اسلامی حمله میکنن. یکی از این بهانه‌ها هم کشف چند تا کارگاه تولید داروی طب اسلامی، مثلا داروی طب اسلامی بود تو مشهد توی آشغالدونی داشتن مثلا تولید میکردن، همونجا هم بسته‌بندی میکردن. 27 دی 96 اعلام شد همه دفاتر تبریزیان در مشهد پلم شد. به دنبال شکایت های مردمی و اقدامات خلاف سلامت جامعه، نمایندگان وزارت بهداشت با پیگیری های فلان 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 تمامی دفاتر مربوط به تبریزیان مداخلگر طب را در مشهد مورد بازرسی قرار داده و با توجه به فعالیت‌های غیر مجاز از سوی این مرکز آنها را از این مراکز آنها را پلم و به دادگاه معرفی کردند. یک ماه بعد بهمن 96 مدیر کل دفتر نظارت و اعتبار بخشی وزارت بهداشت خواستار رصد و نظارت بر فعالیت‌های غیر مجاز آقای تبریزیان و شاگردان او و معرفی متخلفین به مراجع قضایی شد. کمتر از یک سال بعد در دی 97 هاشمی شاهرودی رئیس سابق قوه قضاییه مرد. ربطش چیه؟ هاشمی شاهرود سرطان داشت. دی ماه 96 هم یه سفر رفت آلمان برای مداوا که می‌خواستن به عنوان ناقض حقوق بشر دستگیرش کنن، یادتون باشه که فوری برگشت ایران. سرطان داشت و آخوند دکترای طب اسلامی دور و برش همینجوری میلولیدن. دکترای چیزی خیلی اصرار میکنن کار رو شما گوش نکنید، حرف این دکترای جدید اینا خلاصه میخوان یه عمل کنن و تیر بزنن و فلان میکنن. از آن دیگه اعتماد کردن دکترای اسلامی و طب سنتی و دکترای قدیمی و دیگه یه مقدار فاصله افتاد دیگه. این که میگید برای مثلا چه سالیه؟ دو سال پیش هم اونجایی که متوجه شدن از آقا مشکل داره افتادن تو اون رادیو. حالا فارغ از اینکه اینا طب اسلامیشون فقط واسه آدمای ساده لوحه، وگرنه همه آخوندای این نظام مقدس یه پاشون اروپاست برای دوا درمون،
فارغ از این واقعیت، این بهانه مردن شاهرودی به دلیل توجهش به طبیبان اسلامی به اصطلاح بهانه خیلی مهم میشد برای اینکه جامعه پزشکی کشور فکر کنه دیگه با این بهانه میتونه پدر طب اسلامی رو از پا در بیاره. 23 مرداد 98 گفتن حکم جلب پدر طب اسلامی رو دادستان ویژه روحانیت صادر کرده و همه فعالیتاش ممنوعه و همه دکوناش هم پلم میشه. 3 کارگاه داروسازی طب اسلامی رو که متعلق به حضرت آیت الله تبریزیان بود پلم کردند. در این انبارها 11 کارگر که اغلب اتباع خارجی هستند در شرایط بسیار غیر بهداشتی مشغول فراوری و تهیه داروهای آماده گیاهی و نصب برچسب‌های تحت عنوان طب اسلامی بر روی آنها بودند. ببینین، بله، اینا مواد اولیه و ابزاری است که باش داروی اسلامی تولید میکنن. این آزمایشگاه و کارگاه و کلینیک تولید داروهای اسلامی اگه بشه گفت با 11 تا داروساز افغانستانی که کارگر افغانستانی که ناگزیر جذب این حقوق بازار شدن و با ارزونترین دستمزد دارن واسهشون شب روز کار میکنن. بعد رسانه‌ای که روزنامه‌هایی که این گزارش رو زدن نوشته جا دارد از وزارت بهداشت و به طور ویژه‌تر سازمان غذا و دارو در زیر مجموعه این وزارتخانه بپرسیم که چگونه این سوله‌ها این همه مدت نامکشوف مانده بودند و از فعالیت و عرضه محصولات تولیدشان اگر بشودن چه به فروش می‌گذاشتند را تولیدخان جلوگیری نکردند. وضعیت آنقدر بحرانی است که جا دارد خواستار شکل‌گیری پرونده بزرگتری برای قصور مسئولان زیرربط باشیم که در مسئله سلامت مردم از خود کاهلی نشان داده و احتمالاً سبب ساز ابتلای بیماری بسیاری از مردم به بلاهای ریز و درشت شدند. سبب‌ساز ابتلای بسیاری از مردم به بلایای ریز و درشت شدند. رفیق روزنامه‌نگاری که اینو نوشتی چه میگی واقعا؟ مگه نگفتن پدر طب اسلامی بازداشت شده؟ مگه اعلام نشد؟ در پی انتشار خبر بازداشت عباس تبریزیان در فضای مجازی، دادستانی ویژه روحانیت اعلام کرد که مطلب منتشر شده از اساس کذب است و حسب اطلاع واصله مشاورون الهی در خارج از کشور شهر نجف اشرف ساکن است. از اساس کذب است، یعنی نه خانی آمده نه خانی رفته، نه حکم بازداشتی بوده نه بازداشتی. اینا شهرهای مختلف کلی شعبه دارن آقا جان. همین الان کانال احیای طب اسلامی توسط علی اسدی نماینده رسمی استاد تبریزیان در اصفهان، کانالی منطبق بر آیات و روایات معصومین برگرفته دستورات استاد تبریزیان فروش محصولات و دارو، فروشگاه‌های مختلفی داره امین تبریزیان، یه امپراتوری درست کرده واسه خودش از صابون اسلامی مسواک اسلامی گرفته تا داروی نفع دفع سنگ کلیه و سرمه و عسل اسلامی تو همون سوله‌ها که دیدین درست می‌کنن، پخش عمده به شعبه‌هاشون تو شهرهای مختلف. همین بهمن ماه، همین ماه تو همین مشهد کلاس و برنامه دارن همینا که میگن 35 نوع سرطان رو با خیار درمان میکنن. دوره های آموزشی سبک زندگی رضوی با حضور آیت الله دکتر ضیایی. همین سایت طب اسلامی با همکاری مؤسسه فرهنگی پژوهشی نسیم امام رضا. همین سایت طب اسلامی که توافق کردن لیدرای این حقوق بازی که همشون توش سهیم هستند راه‌های درمان بیماری‌های متعدد رو ارائه میده. حالا بعضن دعوا رو میگه بیاین حتما بگین فلان شفای عاجل مثلا. من فرصت داریم من یکی دو نمونه رو میخونم براتون. درمان گرفتگی عروق قلب 1، قورت دادن اسفند به میزان 2 تا 10 گرم یک قاشق مربا خوری. 2، گوشت گوسفند شیرپخت. 3، ادرار شتر، همانطور که درمان کننده آسپ هست باز کننده رگهای قلب هم هست. 4، داروی تقویت قلب طب اسلامی، همه رو باید بریم بخرین اون دارو فلان. داروی شافیه 4 ماهه به مقدار نصف گردو هر شب موقع خواب. حتما تو کارگاه تولیدیشون دارن اینا از گوشت شیرپز گرفته تا ادرار شتر اینا رو تولید میکنن. من چقدرش حالا درسته که اون ادرار مال شتر حتما شده، همش فروشیه. بعدم میگه باید قورت داد تا رگهای قلب باز بشه. من معذرت میخوام ازتون، خیلی چندش آورتر از اینا فراوانه در طب اسلامی که بنده فقط تا یه مرز خدمتتون عرض کردم. چرا علارغم هشدار مؤکد پزشکان، سازمان نظام پزشکی، خود دولت، چرا اینا همچنان گسترش پیدا میکنن؟ چون همه جا استناد میکنن به سخن رهبر. دغدغه من احیای طب اسلامی ایرانی است، به آن بپردازید. بالا سر وبسایت هاشون مثل آیه قرآن همین سخن رو نوشتن، بالای مثلا مطبعشون همین سخن پیشوا چسبونده شده، بالا سر همه همایش ها و گرد همایش همین سخن پیشواست.
خامنه‌ای حتی دستور داده که از شارلاتان بازی اینا خونده جلوشون نگیرن. رهبر فرزانه انقلاب فرمودند این انرژی هسته‌ای اصلش مال ما نیست، چیزی بوده که از آنها گرفتیم و الان به دست آوردیم. دغدغه قلبی امروز من هم طب اسلامی ایرانی است، به آن بپردازید. ایشان همچنین به اساتید طب اسلامی توصیه می‌فرمایند از درگیری با مخالفان طب سنتی اجتناب کنید و به جای آن به کار خودتان بپردازید. خیلی اصلا خواستم بگم درباره آقای حضرت آیت الله علوی گرگانی که یکی از حامیان اصلی همین ها هستن. و ببینین پرت و پلاهای اینا رو من دیگه نمیخوام بخونم، یه نکته رو فقط بگم بعد بگم در این فرصت کوتاهی که داریم، اونم این است که این حرفا به اسم حدیث و روایت و نمیدونم تفسیر آیه و این داستان ها، اینا بیشترشون از حلیت المتقین و اصول کافی است که همشون زمان صفویه میدونین نوشته شدن و زمان شیعه شدن ایرانی ها در واقع به زور شمشیر شاهان صفوی. اون موقع شکی نیست، شکی ندارم که اینها از همون کتاب ها گرفته شده و بسیاری از اندیشمندان حتی مسلمان میگویند که اینها همه از همون کتاب ها گرفته شده و اینا رو معتقدان به پیامبر اسلام و امامان شیعه به عنوان وحی منزل میبینند، در حالی که مثل امامزاده رفتن و دخیل بستن، در حالی که اینا بابا زمان صفویه نوشته شده. صدا و سیما دست اهل دانش نیست که بتونه با ترویج نگاه درست به دانش روز و علم پزشکی بساط این حق بازای قاتل آدمای ساده رو جمع کنه. بریم پرده آخر. زن و حرف میزنن، مرد و حرف میزنن، اسبا شیحه میزنن، زنگولا و صدا میکنه، زینب میخواد حرف بزنه، فضا بازه، سقف نداره، بلنگو نداره. ببین به من نگاه کن، فاشارت به سبابته ها اینجوری نکرد، اینجوری نکرد، همچی کرد سبابش را تکنداد، فرتدت الانفاس و سکنت الاجراس، نفس های 4 میلیون زن و مرد تو سینه حبس شد، زنگوله ها از صدا افتاد، شطور و اسبا دیگه صدا نکردن. این یکی دوم صدا را بدون بلنگو به همه لسان، سوم صدای خودش را از صدای زنانه زینبی به صدای باباش علی تغییر داد. شب و روزگار خوش.